راجع به راوتر میخوانیم. صحیحه؟ ببین what is a router؟ a router چیست؟ اینجا براتون تعریف کردم. Routers connect and allow communication between two networks. راوتر چی میکنه؟ کانکت میکنه، وصل میکنه و اجازه میده ارتباطات، کامیونیکیشن اجازه میده بین دو شبکه. and determine the best path. determine یعنی مشخص میکنه best path شما میخواین مسیر هست، مثلا هر مسیر کنی بهترین مسیر باشه، بهترین best path باشه، اون path برش میکنه determine میکنه. for data با اون دیتا که travel کنه، چی کنه؟ travel میکنه دیتا تا اما through the connected network باشه. ما براتون اگزمپلش کار میکنم. مثلا اینی یک شبکه است، این یک another شبکه است، یک another network است و یک دو تا کانکت کردن چی میشه؟ این راوتر چی میکنه؟ راوتر گفتم که کانکت میکنه و الاو میکنه، وصل میکنه و اجازه میده ارتباطات و بیس پات که یعنی بیس باشه، هر پات که بیس باشه، هر مسیر که بهترین مسیر باشه رو دیترمین میکنه، مشخص میکنه که این دیتا اینی پاکت است. پاکت دیتا میگه. یعنی گفتم دیتا چیست؟ دیتا که به small section break میشه، به بخشای خرد که break میشه، خرد میشه و بهش پاکت میگه. یعنی دیتا تن بخاطر این دیتا تن که travel کنه among چی؟ among through یعنی through connected network های connected هستن. بیس پاد برش مشخص میکنه، هر پاد که بیس باشه. این تعریف یاد بگیرین که چی هست؟ بگین router connect and allow communication between two networks and determine the best path for data to travel through the connected networks. این یاد بگیرین و اگه بالاش هم یاد بگیرین. مثلا راوتر چیزه که special type of computer است، یک special type کامپیوتر خو میفهمین. راوتر هم یک مثل یک special type است، یک تایپ یعنی خاص از کامپیوتر است. صحیحه؟ it has the same basic component. اما same basic یعنی مو از جای یعنی براتون میگم که از امو کامپوننت ها وسایل یعنی اساسی مثل چی داره؟ امو کامپیوتر داره که واچی هست از standard desktop PC است. خب ببین it has the same basic components as a standard desktop PC. یعنی وسایل اساسی یکسان مثل کامپیوترهای دسکتاپ پیسی که است، مثل از او دارم، مثل از او کامپوننت ها دارم. سی پی او داره، مموری داره، سیستم بس داره و مختلف various input and output interfaces که است، پورت ها که است، پورت های یعنی output و input که است از او داره. خب اینجا بازی ها رو شما بخوانیم. من براتون خلاصه گفتم، یعنی ما یاد بگیرین که فقط اما قدم که یاد بگیرین که بگیم راوتر کانکت میکنه و الاو میکنه کامیونیکیشن. این دو سنتنس یاد بگیرین. خب اینجا گفته است communication possible. یعنی اگه این باشه اینجا سوال کردستان the same network present in different geographic area can communication through a router because if network ID of both of the network same, then the request will go out of the router and it will keep searching within the lane. به اینجا گفته که یعنی اینجا میبینه اینی نتورک از چی هست؟ سیم هست. یک علیحده شبکه است، یک another نتورک است و این نتورک دیگه است. یعنی اینی ادرس که به این اد شدن باید این دوتا چی نباشن؟ اینی دو ادرس سیم نباشن، دقیقا رو نمیتونن گفتگو کنن. شما گنگ است ادرس چی میگم؟ من پیشتر سابنت ماسک گفتم. سابنت ماسک چیز یا خواندن در CMCADP سابنت ماسک مثلا مشخص میکنه کام بخشش یعنی نتورک است، کام بخشش هوست است و ادرس که است. ادرس بخاطر آیدنتیفای کردن کامپیوتر یا پرایم ریکوایرمنت است برای کامیونیکیشن، نخستین ضرورت برای ارتباطات هستند. این چیزا رو کار کردن. حالا من تو گفتم اینم. ببین اینجا گفته که کامیونیکیشن پاسیبل است ارتباطاتش، یعنی اگر دیفرنت باشه، این دیفرنت باشه ادرسز که دی لعنت شده دی و دی، اگر دو تا دیفرنت باشه میتونن کامیونیکیت کنه. اگر یک چیز باشه سیم است. میبینید کلاس سیستم 192 سنه اکسه اولش کلاس سی. چرا کلاس سی؟ بخاطر بینم رنج چی هست؟ کلاس سی بود، رنجش چند بود؟ 192 الی 223 بود. میبینید اینیا سیم است. 192 168 1 192 168 1 یا نمیتونن. نه باید چی باشن؟
که مختلف باشه اگه میخواین کامیونیکیت. اینجا براتون به انگلیسی گفته بخوانید. گفته the same network present same network است. same network and different being different geographic areas. اینی یک علایده جا هست، اکسای جغرافی علایده است، ای علایده است. و نتورکش چیست؟ نتورک نمبر. این نتورک نمبر از کلاس سی سه آکتش نتورک است. این سه آکتش نتورک است. different یعنی نتورک نمبر از یا سیم هستن، یکی هستن. can't communicate، نمیتونن گفتگو کنن through a router با host router if network ID of the both network is the same. اما نتورک ID چیست؟ اینی شما خانه نتورک ID اون نتورک نمبر میگن. کلاس سه آکتت نتورک هستن، این میبینی نتورک ID از این سیم هستن. خب اینجا نمیپیچه، زیاد پیچیدم نباید قدر بالا از این میگفتم، بخاطر کمی پیشتا برین درس. خب ببینین کمپانی ببینین which many companies به انگلیسی امروز درس دارم. ببینین many companies are manufacturing or producing routers. They're Cisco, Nortel, Multicom, Cyclic, Juniper, D-Link, Linksys, Three.com. They're the companies that are producing, manufacturing routers. And about Cisco is having monopoly in the market of router. Cisco یعنی انحصار فروش دارد در مارکت راوتر، یعنی فروشات از این کمپانی بیشتر از سیسکو. و لیرش it has classes داره، types داره. Access layer, distribution layer, it has the access layer, the distribution and the core layer router. The access layer router are used by the small organization. بحث آمدی خوشوی دوست داره یادت میکنه. ببین access layerش که این لایهش که هستن are used by the small organization. توسط کی یوز میشه؟ small organization یوز میشه. و also known as desktop or company layer router. باعث چی هم میشناسیش؟ دسکتاپ لیر راوتر میگن یا کمپانی لیر راوتر هم میگن. این لیرش، این لایهش، این کلاسش کی یوز میکنه؟ این تایپشه small organization ها. small یعنی organization هم میفهمن. و این سریس ورژنش میگه 800 از 1000 1600 1700 2500 مدلش هست. و دیگه distribution layer router هستن are used by the ISPs. با کی یوز میشه؟ توسط ISPs یوز میشه. کسایی که internet service provider است. The ones who provide the internet, they provide the internet services. They use the distribution layer of router. وای که خدمات اینترنتی میده و از این لایه راوتر یوز میکنن، از همین distribution layer استعمال میکنن. و دیگه خب لایهش یاد بگیرین ورژنش سرویس چه 2600 3200 3600 و 3700 هستن. مدلش هست؟ بله مدلش هست. خب core layer router and finally eventually the core layer router. Routers which are used by the global ISPs. توسط global ISPs یوز میشن. یعنی کسایی که خدمات اینترنتی وسط جهان میدن. و کسا the global ISPs they use the core layer core layer router یوز میکنن. که این سرویسش ورژنش 6400 است، 7200 7300 7400 خب تا 12 سال هستن. این ورژنش یاد بگیرین. خب دیگه چیزی که هست CPU هست. CPU ببینید شما یا باید بخوانین. این چیز internal router component است، وسایل داخلی راوتر هستن که در بیار شما باید گفتم پیش سیم بیسیک کامپوننت دارنی از استاندارد دسکتاپ پی سی. اما وسایل اساسی مثل چی داره؟ استاندارد دسکتاپ پی سی هست. اونمو کامپوننت ها داره. سی پی یو خو میفهمید از هاردور خانین. You did a study in hardware that what is the CPU. CPU باش خر اگه نمیفهمید I'm gonna explain it. I'm gonna define it now. The CPU, the central processing unit چی میکنه؟ execute instructions. چه execute میکنه؟ انجام میده؟ راهنمایی هدایات. In operating system, the operating systemش چی میکنه؟ CPU
یعنی instruction اکزیکیوت میکنه، یعنی انجام میده. و among these functions خب این فانکشن هاش چی هست؟ یعنی سیستم اینیشیالایز میکنه، سیستم اینیشیالایز یعنی بوزش میکنه، استارتش میکنه. سیستم راوتینگ فانکشن هست که راوتینگ شما میخونین که همین مرحله که همین پروسسی که دیتا ترانسفر میشه، یعنی دیتایی که مثلا انتقال میده از یک نتورک به another نتورک، اون راوتینگ میگه. راوتینگ فانکشن ها رو همین سی پی یو میکنه. و نتورک انترفیس کنترل، نتورک انترفیس کنترل سیسه و دیگه که یعنی راوتر که راوتر انترفیس داره و این سی پی یو چی میگه؟ اینمی انترفیسش چی میکنه؟ کنترلش میکنه. و سی پی یو چیست؟ سی پی یو is a microprocessor. یک microprocessor از یعنی پروسسور خرد است. یعنی tiny processor است. Large routers may have multiple CPUs. Large router ها که هستن، راوترهایی که یعنی کتاست است و multiple یعنی چندین CPUs دارن. خب دیگه ریم است. ریم چیز random access memory است. is used for routing table information. بخاطر routing table information یوز میشه. پیشتر گفتم که یا گفتم راوتر چی میکنه؟ کانکت میکنه و الاو میکنه کامیونیکیشن. اینمی که تو یارو کانکت میکنی، اینمی توسط راوتر خود راوتر گرفت یارو کانکت کرد. ایرو که کانکت کردی دمو راوتر یک تیبل کریت میشه که دو تیبل که است چیست؟ امی راوتینگ تیبل است. یعنی بر دو راوتینگ تیبل که است اینمی ادرسز اینمی شبکات است. خب یعنی دی ریم که دی آفیس است، دی آفیس راوتینگ انفورمیشن است. و باش که اینش یاد بگیرین که خوبتر اینجا گفته باشه. او تو یاد بگیرین که حافظه مقطعیش از چی هست. باش اینجا گفته خواب باش من کم پیشتر برم. اینجا یک باشه کجا شد این برده. بعض هم یکی دیریم است این دیریم است خواه. ای کاسه ای انویریم است خواه. چی هست؟ نه چی هست؟ امیره برش ریم یا دیریم هم میگن. اینجا یک براتون گفتم. ای کاسه حافظه‌اش است و که شما مو تغییرات که میارین کانفیگر که میکنین راوتر او معلوماتان دمی حافظه مقطعی دمی دیریم سیو میشه. فهمیده شد؟ منتهی گفته که the contents of the RAM are lost when the power is removed. منتها محتوایش چی میشه؟ lost میشه اگه پاور آف شد. پاور چی شد؟ یعنی برق رفت و اون کانفیگریشن کردی بود چی میشه؟ lost میشه. این حافظه مقطعیش هست خب؟ دو یعنی امی بنام running configuration file هست. امی مقطعی کانفیگر که میکنی او رو باز یک کامند داره که شما مقطعی رو دائمی کاپی میکنین. این یاد بگیرین که یک چیز اینم که یاد بگیرین. RAM امی random access memory یوز میشه for bringing routing table information و دیگه running configuration چی؟ هیچ گوش هم نگفتین بخاطر چی یوز میشه؟ که می running configuration استور کنه چیه؟ یک startup configuration است که باز پسان میخونیم که حال پسان منتش nvrm است. nvrm چی میکنه؟ startup configuration استور میکنه و ایش کس running configuration استور میکنه. یعنی مقطعی را او دائمی را این مقطعی را و ایش که یادتان نره ای چی میشه گفت؟ لاست میشه وقتی که چی شد؟ پاور آف شد سویس پاور ریموو شد و میتونید اپگرید کنین. اپگرید یعنی میتونید کوالتیش چی کنین؟ You can improve the quality of the RAM. میتونید quality امی RAM یا دی RAM improve کنین. اینو بهترش کنین سیستم که میتونین اینی هست با نام add میکنین که چی هست؟ اینی DIMMS هست. یعنی additional چیز این هست dual inline memory modules میگن. اینی را add میکنین فیسی اگه خاصی اپگریدش کنیم و این اگه پیش خوب اینی انویریم است. بین یک دفعه انویریم بویم یا باش کمی فلاش بویم. فلاش is flash memory is used for storage of full Cisco OS software image. دی چی است؟ OS یعنی Internet Operating System چی است؟ سیستم عامل راوتر دی است دمی فلاش مموری. خب اینا میتونی که اینا ما یاد بگیرین که دو چی است؟
او اس راوتر است، یعنی یک فول استوریج فارچی هست آف فول سیسکو او اس سافتویر هستن و دیگه میتونین این هم شما چی کنین شما میتونین اد کنین یا ریپلیسش کنین. اگه میخواین اپگریدش کنین حافظه‌اش رو میخواید زیاد کنین میشه اد کنین یا بجای از او یک SIMMS است که سینگل آنلاین مموری مادیول است زیر میشه اد کنین در فلاش یا چی هست یا PCMCIS کارت است. او کارت شما چی میکنین به خاطر چی کار میکنین can upgrade the amount of flash مقدار فلاش شما چی میکنین زیاد میکنین. با من NVRAM پیشتر ما گفتم چیز NVRAM کاست اینا گفته is used to store the startup configuration. اینو میخواد بگیرین چی میکنه store میکنه startup configuration و او دیگهش که بود او DRAM بود یا RAM میگن او running configuration بگن استور میکنه او یوز میشه بگن running configuration استور میکنه و یک از یوز میشه بگن startup configuration استور میکنه. و اینجا گفته که these devices retain contents when power is removed. retain یعنی حفظ میکنه چرا همون محتواش حفظ میکنه وقتی که چی شد پاور ریموو شد اما نمیکنه تو گفت لاست میشه اما این ریتین میکنه یعنی حفظ میکنه همون کانتنتش همون محتواش. خب دیگه بس از این خلاص شد کمی سخت هم از گنگ از منتها ضرور است که یاد بگیرین. دو دفعه کار کنید در خانه حتما چند تا دیگه معلومات که اضافه نوشته رو بخونین دیگه تنها به درسای ما میگه تگه نکنین که اینم استاد گفت ما یاد بگیرین خب حداقلش همه یاد بگیرین. بس چی میگه most routers contains a system bus یعنی بیشتر راوترها که چی داره سیستم بس داره و یک سی پی یو بس داره یعنی سی پی یو بس داره. ببین سیستم بس به چی خاطر یوز میشه سیستم بس is used for communication between the CPU and the interfaces یعنی اینمی یوز میشه اینمی بس سیستم بس یوز میشه که ارتباطات بین چی بین سی پی یوز و interfaces پسان سرش میم منتها یاد بگیرین که این سیستم بس یوز میشه که کامیونیکیشن بخاطر کامیونیکیشن بین سی پی یوز و interfaces شکلش نیست از هست باش حال براتون هر کامش دانه دانه نشان میدم. و دیگه روم است روم کسا ای به خاطر چی استور میکنه استارتاپ دیاگنوستیک کد دیاگنوستیک براتون یک تشخیصی چیز ایرور می باشنی او ایرورا دی سیو میشه دی استور میشه. روم یعنی چی روم ریدان مموری است که روم are not erasable نیست و یعنی که پاک نمیشه بخاطر ریدانی گفت باید بفهمید که erasable است و میشه که اپگرید کنید یا ریپلیسش کنید روم چیپس in the sockets یعنی میشه در اونجا امی روم بگیرن شما چی کنین اد کنین یا بجای از یک روم چیپس دیگه است که او رد کنین. خب ما interfaces چیز خلاصه براتونیم are the router connection to the outside یعنی کانکشن راوتر به چیز به اوتساید است ارتباطات راوتر به بیرون هستن. کو باز اینترفیسز داره که ایش چیز لان است من است و ون هستن. این اینجا براتون تعریف کرده میشه شما یارو باز بخونین خودتون سیسته. خب مثلا لانش کسته لان امو اینترفیس لان امی راوتر به شبکه اینترنال یعنی لوکال نتورک است یعنی به یک لوکال نتورک کانکت میکنه راوتر و وان اینترفیسش کاست او چی میکنه راوتر به شبکه یعنی به وان نتورک کانکت میکنه به شبکه وان خو میفهمین شبکه بیرون وصل میکنه. یکی شما خان یک لوکال است این یکی پرایوت است و یکی هم پابلیک است. لان پورتش کاست به پابلیک کانکت میکنه راوتر لان پورتش با پرایوت کانکت میکنه و وانش که با پابلیک کانکت میکنه. پابلیک خب میفهمین که داخل شبکه است که بیرون است اینترنال و اکسترنال است. اینترنال نتورک کانکت میکنه و لان است اما لان پورتش است لان اینترفیسش است و وان پورتش که با اکسترنال راوتر کانکت میکنه یعنی با بیرون کانکتش میکنه. و ما دو پورت دیگهش که او منیجمنت پورت است. منیجمنت پورت که او
auxiliary و کانسل پورت هستن. auxiliary و کانسل پورت. ببین این خلاصه براتون میگم auxiliary پورتش که هست راوتر از ساحه دور کانفیگر میکنه. کانسل پورت که هست، من براتون کانسل پورت چند دفعه گفتم رول آور کیبل که من براتون تعریف کرده بودم. یادتون است رول آور کیبل من براتون تعریف کرده بودم که کانکت میکنه یک دیوایس تو سویچ و راوتر کانسل پورت به کانسل پورت راوتر و سویچ کانکت میکنم رول آور کیبل. نه کانسل پورت فهمیده باشین که کانسل پورت چی میکنه؟ از سایه نزدیک کانفیگر میکنی راوتر و auxiliary پورتش که از سایه دور کانفیگر کنه. و پاور سپلای چی میکنه؟ پاور سپلای میکنه. The power supply provides the necessary power to operate the internal components. تغذیه کننده برق است دیگه. این چیزا رو شما باید داوربه خوانده باشین. سی پی همون چیز است دیگه. مثلا این بیسیک کامپوننت هستن. همون یعنی از وسایل اساسی است دیگه شما باید بفهمین یاره. خلاص نه. و میبینین پاور سپلای، فلشز، رومز، رمز، سی پی یوز. میبینین یعنی یاش مهم نیست یار براتون کارو نمیگن کسی برو کار کن. خب منتها بلدیت داشته باشین که سی پی یو چیز، رم چیز، روم چیز، فلش مموری چیز و پاور سپلای چیز. حداقل یک تعریف یاد بگیرید. مثلا من براتون گفتم که سی پی یو کس چی میکنه؟ یعنی اینستراکشن اکزیکیوت میکنه، یعنی راهنمایی رو در اپراتینگ سیستم انجام میده و مثلا if من گفتم these functions are یعنی این فکشن هایش همی کاراش هست که سیستم رو بوت میکنه، سیستم انیشالایز میکنه. راوتینگ فکشن هست که حال راوتینگ نمیفهمین، باز در درس ها کامل میفهمین که راوتینگ فکشن ها چی هستن. و دیگه که گفتم همی انترفیس رو کنترل میکنه. انترفیس هست و خال فهمیدین ارتباطات راوتر به بیرون هستن. راوتر کنکشن تو دی آوتساید هستن. مثلا ریم گفتم چی یوز میشه که رانی کانفیگریشن استور کنه و کانتینش چی میشه؟ لاست میشه. اگه پاور شد پاور از ریموو شد. و مثلا دیگه چی بود؟ روم نبود که دیگهش بود که او انویریم بود. انویریم چی میکنه؟ باش در عکس دیگه است. او کس استارت کانفیگریشن استور میکنه و پاورش میکنه امی محتواش کانتینش ریتین میکنه، حفظ میکنه. یعنی اگر پاور شد ریموو شد. مثلا فلش مموریش بگیم که دو فول استوریج اف چیز او اس سافت‌ویر است، یعنی سیستم عامل راوتر دو فلش مموری است. پاور سپلای هم چی میکنه؟ تغذیه کننده برای این که خلاص یاد بگیریم. شده خسته شدی بخوام؟ اما خبر هست. اینه میبینی این یا چیز انترفیس است. میبینی اینیش که باز ریاکت دیگه خوب گفتم. اینی میبینین اینی لان پورت هست. چی؟ لان کانکشنز، وان کانکشن ها بفهمید دیگه. لان کس اینی لان پورت ها. شما که اینترنال یاد بگیرید، اینترنال داخل شبکه، اکسترنال بیرون شبکه. لان پورتش که هست راوتر به اینترنال کانکت میکنه و دیگه وان پورتش به اکسترنال کانکت میکنه به بیرون. فهمیدن کمی؟ خب و دو پورت دیگهش که هست منیجمنت پورتش که به خاطر چی است؟ کانفیگریشن است که راوتر کانفیگریشن میکنین. دو تا چی هست؟ اینه ببینیم پیشتر گفتم کانسل و آگزیلری پورت است. اینجا نوشته است که اینی آگزیلری پورت است، این کانسل پورت است. یا سایه نزدیک کانفیگر میکنی یا سایه دور. و پاور میفهمید، پاور سویچ است، پاور کورد کانکشنش که به برق میپرچش. یا خب پیشتر گفتن سیریال پورت هم وان کانکشن است. فاز ایترنت پورت یا ایترنت پورت ها چی هستن؟ لان کانکشن هستن. لان بفهمید شما من براتون روز اول MCIDP خواندم، لان گفتم، من گفتم وان. لان و وان براتون تعریف کرده بودم که چیز. لان گفتم که در اینستیتوشن که چند پی سی در اینستیتوت چند پی سی کانکت است شبکه محلی است. خب اینجا براتون تعریف کرده کانسل پورت رو چه داره. خب ببین اسای نزدیک کانفیگر میکنیم. اسای نزدیک ببین کانسل کانکتیویتیز. یک چی میکنین؟ یک رول آور کیبل هست. این چیز رول آور کیبل هست. بعد چی کانسل پورت راوتر کانکت میکنین و دیگه شما این یک کانورتر است، یک ادپتر است. ها چی که کامپیوترها چی نداره با مو سیریال پورت است. کامپیوترها سیریال پورت داره. منشم دیدین یعنی پشتش سیریال پورت داره. خب اگه ندیدین سیریال پورت میگه پسان براتون من نشانش میدم. کورا برش دیویناین کانکتور میگه. او یک کانورتر است، کانورت میکنه. خب یک کانکتور است خیر اگه نفهمیدین. رول آور کیبل است،
کیبل شما می‌بینید رول آور کیبل با کانسول پورت کانکت میکنین و این کانکتور که از RJ45 کانکتور است و با کامپیوتر کانکت میکنین. این چیست؟ این با اسای نزدیک کانفیگر میکنین. ببین دیگه اسای دور. چی؟ auxiliary. ببینین modem connection to console or auxiliary port. ببین auxiliary port چی هستن؟ با auxiliary port کانکت میکنین چی؟ auxiliary port و کانکتورش RJ45 کانکتور است. کیبلش رول آور کیبل و مود V9 کانکتور و با چی وصل میکنین؟ با مودم با کامپیوتر وصل میکنین. این رو باز کار میکنیم که کانفیگر میکنیم. این چیز شما یک کنی ما راوتر میخونین، یک کنی ما راوتر رو براتون ما کار میکنیم. این کانفیگریشن هاش هستن. خب باز چطور اینو ببینید اصلا نزدیک اینی DB9 کانکتور هستن. یک کانورتر برش میگم. خب ببینین وقتی که در گفتم اصلا نزدیک کانفیگر میکنین در کدام پورت میپرتین؟ در کانسول پورت و دیگه شما در کامپیوتر میپرتین. باز کجا برو؟ ببینین ویندوز میری، پروگرامز، بعضم اکسسوریز، بعضو کامیونیکیشن، بعضم هایپر ترمینال کلیک میکنی. هایپر خب بعضو نام میتی، یک نام میتی برش آیکن میتی، یک آیکن سلکت میکنی سیست و در پورت اما سیریال پورت هست، اما هر پورت که در کامپیوتر انداختی خب معمولا یک پورت میداشته باشه. کام پورت یک هستن. آن پورت چه انتخاب کد هر پورت که امو راوتر از کانکشن راوتر یک شکل داره. اما سیریال پورت معمولا در کام پورت یک کانکت می باشه. انتخاب کوره و بعد از او انتخاب کردی ستینگش هست. این همون ستینگ همون پورت هست. ستینگ همون کام پورت. ستینگش چی کلیک کنی؟ ریستور دیفالت کردین، کلیک کردین این براوتر کانکت میشین. براوتر چی میشین؟ براوتر کانکت میشین. یاد گرفتین تیوری کمی؟ گنگ خوب بوده ها؟ بس همه قریکار یا بین یک بعض چیزایش دیگه شما تشریحات بوده. زیاد میشه؟ دلگیر خوشیده این اقسام